به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. عرض ادب و احترام خدمت شما خانم ها و آقایان. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی، حالی خوب، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی و علی‌رغم تمام ناملایمات، علی‌رغم تمام اخبار دلهرآور، بتونی آرامش خودتو در لحظه حفظ کنی. من معتقدم جنگ اونی نیستش که فقط توی اخبار میبینیم و میشنویم. جنگ اونی نیستش که بین دوتا کشور، دوتا قوم، دوتا فرد ممکنه پیش بیاد. خیلی از مواقع جنگ تو سر منه. خیلی از مواقع جنگ بین در لحظه حال زندگی کردن و رنجش های گذشته تو سر منه. خیلی از مواقع جنگ بین در لحظه حال زندگی کردن من و ترس از آینده است. حالا کی آسیب میبینه؟ خود من. کی آسیب میبینه؟ منی که لحظه حالمو از دست میدم، منی که غوطه ور میشم در افکار، در تمام احساسات و تمام اتفاقهایی که حالا در گذشته اتفاق افتاده یا اتفاقاتی که اصلا پیش نیومده، که اکثرش اگر مال آینده باشه توهمه و خیلیاش اگر مال گذشته بوده توقع بوده. به هر جهت امیدوارم بتونیم یه چند دقیقه ای رو ذهنمون رو متمرکز کنیم و پشت در بذاریم تمام خواسته ها، تمام چیزهایی که تا این لحظه که این پیام حافظ رو میخوایم با هم دیگه شروعش بکنیم به خاطرش تقلا کردیم، به خاطرش تو فکر و خیال بودیم. ازت میخوام که چند ثانیه تمرکز کنی تا آماده بشیم برای شنیدن غزل امروز، غزل 95 از لسان و غیب حافظ شیرازی. خب اگر آماده ای بریم ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه مدامم مست می‌دارد نسیم جعد گیسویت، خرابم می‌کند هر دم فریب چشم جادویت. پس از چندین شکیبایی شبی یارب توان دیدن، که شمع دیده افروزیم در محراب ابرویت. سواد لوح بینش را عزیز از بهر آن دارم، که جان را نسخه ای باشد ز لوح خال هندویت. تو گر خواهی که جاویدان جهان یک سر بیارایی، صبا را گو که بردارد زمانی برقع از رویت. وگر رسم فنا خواهی که از عالم براندازی، برافشان تا فرو ریزد هزاران جان ز هر مویت. من و باد صبا مسکین دو سرگردان بی حاصل، من از افسون چشم مست و او از بوی گیسویت. زهی همت که حافظ راست از دنیا و از عقبی، نیاید هیچ در چشمش بجز خاک سر کویت. در ابتدا اینو بگم که غزل 95 حافظ برای شاه منصور برادرزاده شاه شجاع و برادر شاه یحیی سروده شده که مدت زیادی با حافظ همنشین بوده. این غزل هم مثل خیلی از غزل‌های عاشقانه با توصیف پیچ و تاب گیسو و اون چشمان و اون کمون ابروی دلدار آغاز میشه و البته که در انتها حافظ خودشو صاحب همت میدونه و میگه که در چشمم چیزی جز خاک سر کوی دوست جای نمیگیره. بریم توی ابیاتش ببینیم چی برامون داره تا قبل از اینکه بخوایم فال کلی رو با هم مرور کنیم. توی بیت اوله که میگه مدامم مست می‌دارد نسیم جعد گیسویت، خرابم می‌کند هر دم فریب چشم جادویت. یعنی یه حس یا یه آدم اونقدر
میتونه روی تو تأثیری گذاشته باشه که با کوچکترین نشونه‌ای حالت عوض میشه و کامل درگیرش میشی. انگار کنترل تو یه جایی دیگه دست تو نیست و مدام ذهنت میره سمتش. بارها حتما برای اون پیش اومده بوی یک عطر وقتی به مشام میخوره انگار وارد یک دنیای دیگه، یک خاطره دیگه میشه، انگار یه جای دیگه میری با چنان سرعتی که اصلا دوست داری انگار تو اون فضا سیر کنی. بیت بعدیه که میگه پس از چندین شکیبایی شبی یارب توان دیدن که شمع دیده افروزیم در محراب ابرویت. اینجا حرف از صبره. خیلی منتظر موندی و هنوز ته دلت امید داری که بالاخره یه شب یه لحظه خوب از راه میرسه. یعنی هنوز ناامید نشدی حتی اگر طول کشیده باشه. سواد لوح بینش را عزیز از بهر آن دارم که جان را نسخه ای باشد ز لوح خال هندویت. میگه حتی یه بخشی از وجودم رو نگه میدارم چون یاد تو میندازه. به زبون خیلی ساده یعنی هر چیزی که یه ربط کوچیکی به اون حس یا اون آدم داشته باشه برام با ارزشه و نمیتونم ازش دل بکنم. دیدی بعضی موقع یک حسی پس افکارت هست انگار اونو نمیخوای رهاش کنی. تو گر خواهی که جاویدان جهان یک سر بیارایی صبا را گو که بردارد زمانی برق از رویت. اینجا پیام خیلی مهمه. میگه تو یه توانایی یا نوری داری که اگر خودتو نشون بدی میتونی کلی چیز رو تغییر بدی. فقط مشکل اینه که خودتو پنهون میکنی یا عقب میکشی. و اگر رسم فنا خواهی که از عالم براندازی برافشان تا فرو ریزد هزاران جان زهر مویت. یعنی تأثیر تو خیلی بیشتر از چیزیه که فکر میکنی. یه حرکتت میتونه روی آدم‌ها تأثیر زیادی بذاره. قدرتت رو دست کم نگیر. منو باد صبا مسکین دو سرگردان بی حاصل، من از افسون چشم مست و او از بوی گیسویت. میگه منم مثل یه نیروی سرگردون درگیر این حس شدم. به زبون ساده یعنی این حالتی که داری فکر و خیال و درگیری ذهنی طبیعیه ولی اگر ادامه دار بشه میتونه مشکل بشه و نتیجه نگیری از تمام تلاش هایی که کردی. و در بیت آخره که میگه زهی همت که حافظ راست از دنیا و از عقبا نباید هیچ در چشمش بجز خاک سر کویت. وقتی یه چیز خیلی برات مهم میشه ممکنه بقیه چیزهای زندگی رو نبینی. پیامش اینه که حواست باشه، تعادل رو نگه دار. علاقه و هدف خوبه، عشق خوبه ولی نه در حدی که کل دنیا رو بگیره و بقیه چیزها رو فراموش کنی. بریم با هم سراغ پیام کلی این غزل 95 از حافظ شیرازی. حس این غزل یک دلبستگی عمیقه، یه چیزی که ولت نمیکنه، یه فکر یا آرزو که مدام توی ذهنت میچرخه و آرومت نمیذاره. حافظ انگار حال تو رو خوب فهمیده. پیام میگه تو آدم صبوری هستی، از اونایی که آهسته و پیوسته جلو میرن اما یه جاهای زیادی درگیر فکر میشی. این نیتی که داری بیشتر از حد لازم ذهنتو مشغول کرده، طوری که گاهی به جای حرکت کردن فقط داری توی ذهنت مرورش میکنی. حقیقت اینه که این خواسته شدنیه و جالب اینه که بهت بگم اصلاً دور از دسترس نیست. فقط یکم صبر به همراه یکم
اراده و مهمتر از همه عمل کردن میخواد. باید از کارهای بیفایده فاصله بگیری و تمرکز تو بذاری روی چیزی که واقعا تو رو جلو میبره. یه پیام مهم که توی این غزل نهفته است و شاید توی این 10 دقیقه‌ای که تا اینجا با هم دیگه همسفر بودیم مهمترین نکته این باشه که تو توانایی درخشیدن رو داری، حتی بیشتر از چیزی که خودت فکرشو میکنی، اما گاهی خودتو پنهون میکنی یا با تردید و وسواس جلوی خودتو میگیری. اگر خودتو رها کنی و اجازه بدی تواناییات دیده بشه، میتونی خیلی چیزا رو تغییر بدی. در کنارش حواست به اطرافت هم باشه. ممکنه باشن کسایی که بهت حسادت کنن یا انرژی منفی بدن، ولی مسیر تو از اونها جداست. مهم اینه که تمرکزت روی خودت باشه و یک چیز ساده اما مهم، حال خوب، لبخند و فضای گرم خیلی از گره ها رو باز میکنه، حتی جاهایی که فکرشو نمی کنی. پس نیتت رو نگه دار، بهش فکر کن، اما نه اونقدر که متوقفت کنه. یه قدم بردار، حرکت کن، چون راهش برات بازه. ممنونم که تا اینجا این پیام با من همراه بودی. اینو از سپهری بگم و برم. میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.